من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. برنامه دیگر از رشته برنامه حیات طیبه به تبعیت از رسول خدا صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین. بهترین سلام ها رو که سلام و درود اهل ایمان و اهل بهشت هست رو تقدیم حضور شما بینندگان عزیز و گرامی میکنم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در برنامه حیات طیبه نگاهی داریم به معنا و مفهوم امانت و امانتداری که در چندین قسمت گذشته این معنا و مفهوم رو مورد توجه قرار دادیم و بر ابعاد مختلف اون تاکید داشتیم. در برنامه امروز میخوام با نگاهی به آیه 137 سوره مبارکه بقره و همچنین حدیثی از رسول خدا صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین تأکیدی دوباره داشته باشم بر معنا و مفهوم خیانت در امانت و خطری که داره و البته اهمیتی که موضوع امانت داره، به خاطر اینکه گستردگی اون به گستره همه مفاهیم عملی و اخلاقی در اسلام هست. رسول خدا صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین حدیث مشهوری که میدونیم و میشناسیم که نسل خودشون رو، دوران خودشون رو، مردمانی رو که در دوران ایشون ایمان آوردند، این نسل و این مردمان رو بهترین قرون و بهترین مردمان معرفی کردند. اونجایی که فرمودند خیر القرون القرن الذی بعثت فیهم، یا روایت دیگر خیر القرون قرنی، بهترین نسل ها و بهترین مردمان اون نسل و مردمانی هستند که من در میان اونها برانگیخته شدم، یعنی اصحاب رسول الله صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین. و بعد دو نسل بعدی رو معرفی فرمودند، ثم الذین یلونهم ثم الذین یلونهم. سپس اون دو نسلی که بعد از صحابه اومدن، تابعین عذرخواهی میکنم و اتباع تابعین، سه نسل صحابه، تابعین و اتباع تابعین، بهترین نسل امت رسول خدا صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین هستند. ارتباط این موضوع با مطلب و مفهومی که تحت عنوان امانتداری بهش میپردازیم در چیه؟ در اینه که صحابه و دو نسل بعد از اونها در حفظ امانت و امانتداری سرآمد و الگو بودند. اونها در حفظ و ثبت دین الله سبحانه و تعالی و نقل و انتقال اون به ما امانتدار بودند. با جان و مال خودشون، با مجاهدت‌های خودشون، با دعوت و علم و دانش خودشون این دین رو حفظ کردند و از این روز که گرانبهاترین و مهمترین میراث علمی در میان این امت رو در بعد جمع‌آوری قرآن، در بعد جمع‌آوری حدیث و سنت و در بعد اجتهادات و استنباطات فقهی در این نسل میبینیم. و این از منت رب العالمین بر این امت بوده که بهترین انسانها، امانتدارترین انسانها رو حافظ دین خودش قرار داد که صحابه، تابعین و اتباع تابعین به خوبی این دین رو حفظ کردند و پایه و اساس این دین رو که معرفت و علم و دانش هست با امانتداری تمام به ما منتقل کردند. و چرا این گونه نباشه که الله سبحانه و تعالی اصحاب بزرگوار رسول خدا صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین رو حافظان و نگهبانان این دین قرار داد با رویکرد عملی خودشون، و این که رسول خدا صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین رو در ریز و درشت افعال و اعمال ایشون
زیر نظر داشتند که رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم در فلان موقعیت، در فلان مکان و در فلان زمان چه کاری انجام دادند. چون دانستند که این که رسول خدا صلی الله علیه و آله و صحبی اجمعین می‌فرمایند صلوا کما رأیتمونی اصلی، اونطور نماز بخونید که من رو می‌بینید که چطور نماز می‌خونم، به این شکل و به این روش نماز بخونید. اونها دانستند که این امانتی است نزد اونها، برای اینکه دیندار و مؤمن راستین باشند باید از رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم الگو برداری بکنند و الگو برداری کردند و ریز و درشت الگو برداری خودشون از رسول الله صلی الله علیه و آله و صحبی اجمعین رو به صورت عملی و همچنین گفتاری و روایی در اختیار ما قرار دادند. یا اینکه رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم رو زیر نظر گرفتند که مناسک حج رو چگونه انجام میدن. لذا یکی از مسائلی که در معنا و مفهوم امانتداری بسیار بسیار حائز اهمیت، علم و دانش و آگاهی نسبت به معنا و مفهوم امانت و امانتداری و همچنین درک و بینش درست پیرامون موضوع امانتداری است که معنا و مفهوم بسیار بسیار گسترده ای داره. و چرا صحابه انتخاب شدند برای حفظ این امانت و انتقال اون به ما؟ برای اینکه اونها در عرصه ایمان و منهج و اسلوب و رویکرد ایمانی الگوی ما و الگوی هر آن مؤمنی هستند که میخواد به الله و دیگر ارکان ایمان و باور داشته باشه. که الله سبحانه و تعالی در آیه 137 سوره مبارکه بقره میفرماد فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اهْتَدَوْا وَإِنْ تَوَلَّوْا فَإِنَّمَا هُمْ فِي شِقَاقٍ فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ. اگر سایر نسل‌ها، اگر سایر مردمان ایمان بیارند به مانند آنچه که شما ای اصحاب محمد صلی الله علیه و سلم بهش ایمان آوردید، در این صورت اونها بر هدایت خواهند بود. اگر مسیر اختلاف و شقاق و رویارویی و مقابله و تضاد با رویکرد و منهج ایمانی شما رو پیشه بکنن، فانما هم فی شقاق، اونها در گمراهی قرار خواهند داشت و بر گمراهی خواهند بود. با رویگردانی از منهج و روش ایمانی اصحاب رسول الله صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین، همونهایی که حفظ امانت کردند و امانت رو برای ما اونطوری که از رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم دریافت نمودند به ما منتقل کردند. به این خاطر هست که نزد ما عدالت صحابه امری است محتوم و قطعی و هیچ یک از رجال حدیث در ترجمه و بیوگرافی و شرح حال هیچ یک از اصحاب رسول الله صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین در موضوع نقل روایت و جایگاه اون صحابی هیچ یک از اونها رو متهم به روی کردی که فرد رو از عدالت و موثوق قرار دادن روایت و گزارش او در این سطح قرار بده، هیچ کس در این باره یا بدین شکل درباره هیچ یک از اصحاب رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم سخن نگفته، چون اونها مظهر امانتداری در دین الله سبحانه و تعالی و حافظان واقعی و راستین دین الله سبحانه و تعالی هستند. و بر همین اساس رسول خدا صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین خبر دادند که ستفترق امتی علی 70 فرقه، امت من به 70 و چند فرقه تقسیم میشند که مسیر گمراهی رو پیشه میکنند. در نتیجه این گمراهی و انحراف به عذاب الهی گرفتار میشند. یک گروه رو رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم نجات یافته معرفی کردند، در رأس اونها صحابه. فرمودند ما انا علیه و اصحابی، اون گروهی که بر روش رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم و بر روش صحابه است، چون روش صحابه روش رسول خدا صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین و در راستای الگو برداری اون بزرگواران از الگوی هدایت محمد و رسول الله صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین بود. اونها دین الله رو حفظ کردند، حافظان قرآن، حافظان سنت
و انتقال دهندگان دین الله سبحانه و تعالی به ما بودند. لذا اونطوری که در قسمت پیشین برنامه حیات طیبه تأکید کردم، موضوع امانت و امانتداری نماد مفاهیم والایی است که در رویکرد صحابه و در جایگاه والایی که صحابه بر اساس حفظ امانت و امانتداری داشتند و دین الله رو حفظ کردند، قرآن رو حفظ کردند، سنت رو حفظ کردند و با امانتداری تمام به ما رسوندند. بنابراین معنا و مفهوم امانتداری میتونه به گستره تاریخ اسلام باشه و اهمیت اون. چطور؟ اجازه بدید در این رابطه به مطلب و موضوع اشاره داشته باشم که وقتی که خیانت در امانت در این امت شکل گرفت، با درگذشتن بهترین نسل‌های این امت به ویژه صحابه، رسول الله صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین از آمدن مردمانی خبر دادند که یشهدون، گواهی میدند، شهادت میدند، ولا یستشهدون، در حالی که از اونها درخواست شهادت دادن و گواهی دادن نشده. نخود هر آشی میشن نسبت به موضوعی که ربطی هم بهشون نداره، حتی در قالب شاهد و گواه وارد میشن. و یخونون ولا یؤتمنون، خیانت میکنند در حالی که امانتدار نیستند و حتی کسی اونها رو اهل و سزاوار این نمیدونه که ودیعه کوچک رو به امانت نزدشون بسپاره و نذر میکنند و وفا نمی کنند و در میان اونها چاقی شکل میگیره. روایتی است که ترمذی رحمه الله به شماره 2222 و احمد رحمه الله به شماره 19836 روایت کردند و الفاظی که به برخی از اون در این روایت اشاره داشتم برگرفته از روایت امام احمد حنبل هست که البته ترمذی این روایت رو حسن صحیح دونسته بنابر اون روشی که در تحسین و تصحیح احادیث داره. اما شاهد موضوع اینه که رسول خدا صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین از پیدایش و شکلگیری خیانت در میان این امت خبر دادند که این هشداری است نسبت به اینکه خیانت در امانت بسیار بسیار نگران کننده است. آسیب‌ها و پدیده‌ها و بلکه پیامدهای ناگواری در میان جامعه به دنبال خواهد داشت. و البته از طرفی دیگر ما فرمایش رسول خدا صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین رو در صحیحین می‌بینیم که فرمودند المؤمن من امنه الناس علی دمائهم و اموالهم. مؤمن اون کسی هست که مردم او رو درباره جان و مال خودشون امین بدونند. ببینید مستقیم در معرفی مؤمن و در بیان معنا و مفهوم ایمان موضوع امانتداری رو رسول خدا صلی الله علیه و آله بیان می‌فرماند. المؤمن من امنه الناس علی دمائهم و اموالهم. چقدر جان مردم برای ما مهم بود، چقدر مال و آبروی مردم برای ما اهمیت داشت. و از اونجایی که معانی و مفاهیم دینی معانی و مفاهیمی است والا و کاربردی در زندگی ما انسان‌ها که فهم درست و دقیق از دین انسان رو به عنوان مؤمن و مسلمان متعهد به دستورات الهی در این عرصه امانتدار قرار میده، این امر مستلزم علم و آگاهی است و بعد عمل و تقید و پایبندی به آنچه که انسان از این دین فهمیده. ولی وقتی که انسان فهم غلط و کج و نادرستی از دین داشته باشه، همچون خوارج میشه که مسلمون ها اعم از حاکمان مسلمان و اعم از عموم مسلمون ها از تیر و نیزه و خیانت و جنایت اونها در امان
نموندند. امانت و امانتداری مبتنی بر علم و آگاهی است. درباره خوارج رسول خدا صلی الله علیه و سلم خبر دادند، خطاب به صحابه که اعمال خودتون رو، اعمال ظاهری خودتون رو در قبال اعمال اونها ناچیز میبینید. زیاد در ظاهر اهل قرآن هستند ولی از حنجره های اونها قرآن پایین تر نمیره، چون در امانت خیانت میکنند، چون درک و فهم درستی از مفاهیم دینی ندارند. لذا طبقات مختلف اجتماعی در میان جامعه انسانی و اسلامی از شر این خوارج در امان نموندند. نکته‌ای که میخوام اینجا بگم اینه که دین اصل و اساس امانتی است که به ما سپرده شده و امانتداری در دین دیندار خوب بودن هست، اعتقاد خوب داشتن هست، عمل صالح و پسندیده و خوب داشتن هست، اخلاق و منش خوب و پسندیده داشتن هست و بر همه اینها مبتنی بر علم و دانش و آگاهی است و معانی و مفاهیمی که کاملا به هم مرتبط هست. و از این روست که حیله در مفاهیم دینی و در زندگی، این که انسان به دنبال مکر و نیرنگ باشه تا حرام خدا رو حلال بکنه و حلال خدا رو حرام بکنه، تا اینکه خودش رو توجیه بکنه برای انجام بدیها، بسیار بسیار ناپسند هست و این خیانت بزرگی است که در این امت شکل گرفت. خیانت در امانت فقط این نیست که اگر کسی کالایی رو به ودیعه نزد ما گذاشت در اون خیانت بکنیم. خیانت در امانت عهد شکنی است. خیانت در امانت تغییر حلال و حرام الهی است. خیانت در امانت دست بردن در اموال مردم هست. خیانت در امانت چشم دوختن به مال مردم و به ناموس دیگران هست. چرا الله سبحانه و تعالی میفرماید یعلم خائنة الاعین؟ الله سبحانه و تعالی از خیانت چشم ها آگاه است. هر گناه و معصیتی که ما انجام میدیم در حقیقت خیانت در امانتی است که به ما سپرده شده. این دست و پا و چشم و گوش و بینی و صحت و سلامتی که الله سبحانه و تعالی به ما داده امانتی است در نزد ما. اندام و اعضا و جواری است که به امانت نزد ماست تا از اون به خوبی استفاده بکنیم، نه اینکه در این امانتها خیانت بکنیم. لذا مفهوم کلی امانتداری اینه که به راستی مؤمن باشیم، با ایمان و اعتقادی راستین، با عملی صالح و پسندیده و با اخلاق و منشی خوب و اخلاقی که ارزنده هر انسان مؤمنی است. این توفیق رو از الله سبحانه و تعالی خواهانم که همه من و شما رو آراسته به ایمان راستین و عمل صالح و پسندیده و اخلاق و منش خوب و ارزنده بفرماید. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. الله نگهدار.